بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین ولا عدوان الا على الظالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران بزرگ و هموطنان عزیز، خداوند مهربان، در ابتدای صحبت دعا میکنیم و مسئله داریم که الله مهربان هر کدام شما را عمر دراز، تن صحت، خاطر جمع و زندگی پرفیض و پربرکت نصیب و روزی گرداند. خداوند این ماهی که الحال ما و شما قرار داریم از تمام فیض و ثواب و اجر و برکتش در خاندان هر فرد عالم، علل خصوص در خاندان هر کدام شما و در خاندان هر یک کدام ملت عزیز ما و در وطن عزیز ما خدای مهربان نصیب و روزی گرداند. از برکت و از فضویات و از رحمت خیش خداوند در دیار ما و در تمام روی زمین الله نصیب و روزی گرداند. برادران عزیز، در این ماه خواستیم یک نصیحتی را به گوش شما برسانیم که حق برادری و حق دوستی، حق مسلمان بالای مسلمان که پیغمبر صلی الله علیه و سلم معاملات ما بین ما و شما را به گوش ما و شما میرسانند، باید در این ماه خاصه معامله بین یکدیگر صورت خوبتر بگیرم و بهتر و خوبتر از ماهای دیگر ما و شما با یکدیگر نیکی ها داشته باشیم. اگر بالای یکدیگر مبادا کمبود کرده باشیم در ماهای دیگر، مبادا ضرر زیانی کرده باشیم، حتما دست بکشیم و رو به خوبی ها بیاریم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک ما مسلمان ها را چنان به یکدیگر نزدیک اعلام کردند، چنان به یکدیگر مهربان اعلام کردند که گفتند المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضها بعضا، او کما قال نبی صلی الله علیه و سلم. حبیب خدا گفتند مسلمان مؤمن برای مؤمن دیگر، مؤمن ها بین یکدیگر مثل یک بنیان هستند، مثل یک ساختمانی هستند، مثل که استوها غشت بالای یکدیگر میگذارند تا که غشت بالایی غشت پایانی را مستحکم کند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند مؤمن ها با یکدیگر همین چنین هستند که یک دست یکدیگر باید بگیرند، نه اینکه با یکدیگر خیانت کنند، نه اینکه مقصد با یکدیگر جبر کنند، ظلم کنند، مال یکدیگر را به ناروا بخورند. اینش مقصد و خصلت و صفت مؤمن نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن مؤمن بالای مؤمن حق داره که هیچگاه ظلمش نکنه. المؤمن اخ المؤمن، دیگر روایت المسلم اخ المسلم لا یظلمه ولا یحقره. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن مسلمان مؤمن برادر مؤمن است، مسلمان برادر مسلمان است. در حدیث صحیح می آید برادر عزیز که هیچ وقت مسلمان و مسلمان جبر نکنه، هیچ وقت مسلمان به مسلمان ظلم نداشته باشه، هیچ وقت مسلمان تحقیر نکنه. ما حتی حق نداریم یک برادر مسلمان ما تحقیر کنیم، حق نداریم آبروی او را بریزانیم، حق نداریم خواب مقصد در زندگی او دخالت کنیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک ما و شما را احترام کرده. در آیه های قرآن می آید، در حدیث های زیاد می آید برادر عزیز که ماها مقصد به یکدیگر نیکی داشته باشیم، دست بدی را سر یکدیگر برداریم. علل خصوص در این ماه مبارک رمضان برادر عزیز، آنهایی که تا امروز به یکدیگر قهری بودند، آنهایی که به یک کس جبر و ظلم کردند، آنهایی که حق یک کس خوردن، برادر عزیز برین امروز خواب نیکی کنین. اگر قهری باشین برین صلح کنین، آشتی کنین. اگر به یک کس ظلم کردین برین عذر بخواهین. حق یک کس خوردین اگر برین بخشش طلب کنین. کسی را غیبت کردین اگر برین عذر خواهی کنین تا که پروردگار در این ماه مبارک از ما گذشت بکنه. این دهه ربوی دهه بخشش برادر عزیز. در رسول اکرم حدیث مبارک آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند تفتح ابواب السماء یوم اثنین و یوم خمیس. روز دوشنبه و روز پنجشنبه بسیار بسیار روز خوب است که
پروردگار درهای آسمان باز میکنه و گناه بنده ها را میبخشه مگر 2 نفر بخشیده نمیشوند. 2 نفری که به یکدیگر قهری بودن، به یکدیگر ناخوب بودن، اینها مقصد بخشیده نمیشوند. برادر عزیز، به این خاطر حتما به یکدیگر نیکی کنین، هیچ وقت به یکدیگر بدی نکنین، جبر و ظلم نکنین که خدای مهربان از ما و شما جبر و ظلم قبول نداره. برادر عزیز، حالی یک نظمی است، یک حکایه هست با طریق نظمی. دوستان عزیز، باید عبرت بگیریم. ما انسان هستیم، ما آدمی زاده هستیم، اشرف مخلوقات هستیم، اما کارهایی میکنیم که خواب مخلوقای پست این کار نمیکنه. برادر عزیز، یک حکایه از زبان بزرگا هست. یک نفر حکایه میکنه که بزرگ میگه بر راه میگذشت، خری را دید، با خر صحبت کرد. خر مقصد تحقیرآمیز واره یا که مقصد با طریق نصیحت خر گفت که خر مقصد تو در پوشاک خری هستی، بیا آدم شو صفا و زندگی خوب و نیک ببین. خر چی جواب داد؟ برادر عزیز گوش اندازید این حکایه را که بسیار حکایه نیک است. روزی بره مرا گذر بود. عزیزای خدا میگن یک نفر براه گذشت. روزی بره مرا گذر بود، خوابیده بره جناب خر بود. از خر تو نگو که چون گوهر بود، چون صاحب دانش و هنر بود. میگه به پیش خر گذشتم، یک خر خواب بود، اما این خر نبود است. این خر بسیار دانا و بسیار خر پرهنر بوده. گفتم که جناب در چه حالی؟ فرمود که وضع باشد عالی. گفتم که بیا خری رها کن، آدم شو بعد از این صفا کن. مگه خر پرسیدم که خر چه حال داری؟ سازی بسیار گفت زندگی خوب دارم، بسیار نیک هستم. بعد میگه من نصیحتش کردم که چی میشه که همین خری را ره کنی و خری را بگذاری و مقصد تو در پوشاک خر نباشی، بیا آدم شوی و صفا و زندگی پرفیض ببینی. زندگی آدم ها را بگید چقدر راحته. خر بعد در جواب چی گفت؟ برادر عزیز، گفتم که بیا خری را رها کن، آدم شو و بعد از این صفا کن. گفتا که برو مرا رها کن. خرک گفتا که برو مرا رها کن، زخم تن خیش را دوا کن. خر بعد شکایت کرد از آدمی زاده، گفت تو مرا میگی بیا آدم شو، شما آدم شدین دنیا را گل کردین اکو، شما آدم شدین و چیکار کردین؟ با مرا میگی که بیا آدم شو. شما برین اول خودتان همین آدمیتان خوب اثبات کنین، اول همین آدمیتان اول خودتان به درستی پیش برین، بعد از ما تکلیف کنین که ما آدم شویم. خر در جواب چنین گفتا که برو مرا رها کن، زخم تن خیش را دوا کن. نه ظلم به دیگری نمودم. اگه خر گفت شما آدمین، جبر و ظلم تا نبینین، اما ما به هیچ کس جبر و ظلم نکردیم. نه ظلم به دیگری نمودم، نه اهل ریا و مکر بودم. راضی چو به رزق خیش بودم، از سفره کس نان نبردم. خر ببین گو که ما ظلم نمیکنیم. تو میگه آدم، خط آدم میدانی اما ظلم میکنی، خط آدم میدانی جبر میکنی، ریا و مکرها داری. امروز مکر آدمی زاده رو به دنیا رو تباه داره. اما خر گفت من به رزق داده خدا قناعت میکنم، هیچ وقت از دهن کسی نانی را نکشیدم، از دسترخوان کسی رزق را نگرفتم به جبر و ظلم. اما شماها چقدر جبر و ظلم دارید، چقدر حق یکدیگر میخورید. دیدی تو خری کشت خری را، خر ادامه داد. ماشاءالله ببین گفتار خر برادر عزیز. دیدی تو خر کشت خری را، یا آن که برد زیتن سری را. تو شما آدما ایقا به یکدیگر دشمناگری دارین، یکدیگر را میکشین، یکدیگر خون میریزین، به یکدیگر. ببین عالم امروز مسلمان به مسلمان چقدر دشمن است.
تو مقصد فلانی مذهب، تو فلانی رویه، تو به مدانی، اینقدر به یکدیگر خونریزی ها هست. اینقدر در سوریه که جنگ میکنن، در افغانستان که جنگ داره، در عراق و در دیگر جاها مسلمان به مسلمان. همین ندای خرگوش کنیم برادر عزیز، عبرت بگیریم که تو هیچ خری را دیدی که خر بکشه یا که گردن ببره؟ خون یک خر را دیدی که یک خر بکشه؟ شما آدم فخر میکنین و ماها خرا را پس میزنین. کار شما را ببین و زندگی ما را ببین. خر میگه دیدی که تو خر کشد خر را، یا آن که برد زتن سر را؟ دیدی تو خر که کم فروشد یا بهر فریب خلق کوشد؟ خر دیدی که کم فروشی کنن؟ ماه مبارک رمضان ای تاجرای ما در ماه مبارک رمضان قیمت میکنن یا بارده ای ترازو میزنن برای پولدار شوی. دیروز یک نوار را اخبار داد، برادر دارو فروش هنگامی که طلب مردم، نیاز مردم، بیمار شدن مردم، طلب زیاد شده است که دارو باید بخرن، داروی 50 تومان را 100 تومان بیشتر میفروشن. اخبار تلویزیون را تماشا کرده میگه این آدم که جای آدمی ما و حقیقت آدمی باش. سعدی میگه خدا رحمتش کنه، وگرنه مورخ باشد که همین سخن بگوید با زبان آدمیت. آدمی حقیقی باش، صورت آدم نیست. صورتت را چه کنم گر تو نداری سیرت، کس نخرد با درهم این صورتی بی سیرته. عزیزای خدا میگفتن ما با پیغمبر صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک گفتن لا فضل علی العربی علی العجم، لا فضل عربی علی العجم ولا الاسود علی الاحمر. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه هیچ عرب به عجم فضل نداره، هیچ سیاه پوست و سفید پوست یکدیگر فضل ندارن الا به تقوی الله، مگر به ترس خدا. ما که جا میریم برادر عزیز در ماه مبارک رمضان، بیمارا و فقیرا و یتیما در بجایی که رحم کنن تاجرا و دارنده های ما، خواه فایده که نمیکنه و اقل ضرر نرسان. ماه مبارک رمضان ماه کسب ثواب است، کسب پول و دارندگی نه. این پول و مال ما را از مقصد مرگ نجات نمیده برادر عزیز. آلی اسکندر میگه خدا رحمت کنه، ای دنیا میگذشت در وقت مرگش نصیحت کرد، در وقت مرگش نصیحت کرد، گفت سه نصیحت دارم شما را اطرافیاشه. بعد ای گذشتم گوی یارا اجرا کنید. گفتن چی است؟ گفت یکمش همین که اگر ای دنیا گذشتم تابوت ما فقط دکتر و طبیبا بردارن. گفتن برای چی؟ گفتن برای چیش این است که مردم باید بدانند که هیچ طبیب و دکتری از مرگ ما را نجات داده نمیتونه. دوم گفت نصیحت همین که هر دارایی دارم در پیش پام بریزین. گفت وقتی خانه میبراریم بس قبرستان میبرین. گفتن ایش اجرا میشه، اما حکمتش در چی است؟ مقصد چی است؟ حضرت گفت مقصد این است که خواب مردم بدانند که مال و ثروت انسان مقصد از مردن نجات نمیداده. سوم گفت دوستام ای تابوت ما میته برداشتمانه. گفتن چرا؟ چه حکمت داره؟ حضرت گفت که حکمتش این است که مردم ببینن که من ای لوی دنیا با او لوی دنیا را احاطه کردم گرفتم، اما دست خالی ای دنیا میرم، هیچ چیز با خود نمیبرم. برادر عزیز مقصد ما را برای همین 4 تنگه دنیا با یکدیگر جمع. دیدی تو خری که کم فروشد، خرک نصیحت دار آدمی که خر گو بیا آدم شه، این خر در نفرت آدمی زاده آدم نصیحت کرد. گفت دیدی تو خری که کم فروشد یا بر خر دیگر خواب کم فروشد یا بهر فریب خلق کوشد. دیدی تو خری که رشوه خار است، خر رشوه خور دیدی؟ آدمی زاده شما رشوه میخورین. یا بر خر دیگر سوار است، چنین خر نیست، شما با یکدیگر چنین میکنین. دیدی تو خر شکست پیمان یا آن که زیدیگر برد نان. خر را دیدی که پیمان شکن باشه، وعده خلاف باشه، دروغگو باشه، غیبتچی باشه،
حق مردم میخوردگی باشه. چنین خری را دیدی؟ چنین خر نیست برادر عزیز، اما آدمی زاده هست. دیدم سخنش همه متین است. انسان که گوش کرد نصیحت خر نصیحت بود کرد، به انسان ادامه داد. انسانی که به آدمیش می نازید بعد ادامه داد. دیدم سخنش همه متین است، فرمایش او همه یقین است. این انسان دید که خر بسیار سخنهای درست میزنه، بسیار سخنهای مقصد معقول میزنه. گفت به خدا قسم همه سخنهای راسته، همه سخنات یقینه، همه سخنهای به مورد است. گفتم که ز آدمی سری تو، هر چند بدید ما خری تو. انسان بعد حضرت گفت که خره گفت که ما مقصد تر به دیدن خر میبینیم، اما به خدا قسم این سریت سری آدمه، این سریت خیلی سری آدمی زاده بیه. اگر چند دیده در چشم ما خر میتابه. گفتم که ز آدمی سری تو، هر چند بدید ما خری تو. بنشستم و آرزو نمودم، بر خالق خیش رو نمودم. ای آدم بعد 6 تا دعا کرد به پروردگار. چی دعا کرد؟ از الله چی خواست؟ از پروردگار چی طلب کرد؟ طلبش چی بود؟ بنشستم و آرزو نمودم، بر خالق خیش رو نمودم. ای کاش که قانون خریت، آرزوی آدم، ای کاش دعا کرد، ای کاش که قانون خریت جاری بشود به آدمیت. ای کاش که همین خر که همین قسوخن خوب گفت که ما خرا خیانت نمیکنیم، دزدی نمیکنیم، آدم خوب یک دیگر کشی نمیکنیم، خونریزی نمیکنیم، غیبت و تهمت و دشمنی نمیکنیم. بسیار قانون خوب در ما بین خرا بوده است، در ما بین آدمی زاده این رعایت نمیشود. ای کاش که قانون خریت جاری می نمودن به آدمیت، به آدم همین قانون جاری میشد. ای کاش. برادر عزیز، این بسیار پند پر حکمت است. پند بگیریم، ما و شما باید پند بگیریم از نصیحت یک خر. ما اگر برادر عزیز ای پند مقصد عبرت نگیریم، ای نصیحت ها عبرت نگیریم، ما هیچ مقصد خیری در آدمیت ما نیست، هیچ خیری در آدمیت ما نیست. خدای مهربان همون آدمیتی که، همون انسانیتی که، همون شرفی را که به نسل آدمی زاده الله نصیب کرده، خدا به همه ما و شما نصیب گردانه. پروردگار مهربان ملت عزیز ما را، وطن عزیز ما را و تمام بندگان مؤمنه و تمام عالمیان را خدا از باران رحمت خیش، از فضل و بزرگی خیش خدا نصیب و روزی گردانه. خدا قحطی و ناداری و فقر و تنگدستی و بیماری و غم و اندوه را از دیار ما، از ملت ما خدا دور گردانه. پروردگار در این ملت خوشی و خرسندی و این درد غمارم زودتر پس سر کردن الله نصیب و روزی گردانه. خدای مهربان از سردار دولت و تا همه مردم ملت و تا مهاجرایی که در خارج دیار هستند و همه مردم روی زمین را خدای مهربان سعادتمندی دنیا و آخرت نصیب و روزی گردانه. اللهم صل علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.